یه سس قارچ خیلی خوشمزه میخوایم درست کنیم که اونو میتونیم کنار همه غذاهامون سرو بشه. قارچا رو باید بشورید، آبش رو بگیرید خوش بشه. حلقه حلقه خوردش میکنیم قارچا رو. بعد از اینکه خوردش کردید اینو باید با آب لیمو روش، من معمولا از این روش استفاده میکنم و نمک فلفل محدود کنم، طعمدارش کنم در واقع. بعد از اینکه این کارو کردم میذارم تقریبا 20 دقیقه نیم ساعت باشم داخل این مواد لیمو ترش و فلفل و نمک قشنگ بمونه تا طعم بگیره. نمیزنیمش توی یخچال. بچه پیازمون رو باید نگینی ریز خوردش کنیم. یعنی باید انقدر ریز باشه که توی سسمون در واقع دیده نشه. وسطش هم گریه کردید هیچ اشکالی نداره. بعدم میتونید اسبتون رو پاک کنید.